من تا به حال با چندین نیروی کارآموز و جونیور برنامه‌نویسی همکاری کردم و طبیعتاً خودم هم یه روزی کارآموز و جونیور بودم. به خاطر همین خیلی خوب میدونم که یه نیروی جونیور برنامه‌نویسی باید چه خصوصیاتی رو داشته باشه و چه خصوصیاتی رو نداشته باشه. تک تک نکته هایی که توی این ویدیو میگم بسیار مهم هستش و به شما توی مسیر تبدیل شدن از یه برنامه‌نویس جونیور به یه برنامه‌نویس مید لول یا سنیور خیلی کمک میکنه. پس بهتون پیشنهاد میکنم تا انتهای ویدیو با من همراه باشین. مهمترین خصوصیت هر آدم اخلاق و ادبش هستش. شما وقتی به عنوان یه برنامه‌نویس جونیور وارد یه شرکت میشی باید خیلی حواست به نحوه رفتارت باشه و مخصوصا به برنامه‌نویس هایی که توی اون شرکت کار میکنن و تجربهشون توی برنامه‌نویسی از شما بیشتر هستش احترام بذارین و اصلا هم ربطی نداره که سنشون از شما پایینتر هستش یا بالاتر و شما باید مثل یک شاگرد که به استادش احترام میذاره به اونا احترام بذاری و کاری نکنی که باعث آزردگیشون بشه. اینجوری اونا هم تمایلشون برای یاد دادن نکات برنامه‌نویسی به شما بیشتر میشه و خب طبیعتا سرعت رشد شما هم بیشتر میشه. شما حتی اگه یه برنامه‌نویس جونیور فوق‌العاده باشید که خیلی باهوش و از پس هر کاری برمیاد، تا وقتی که اخلاق و ادب خوبی نداشته باشید نمیتونید توی هیچ شرکتی پیشرفت کنید و از اون شرکت و حتی از جامعه برنامه‌نویس‌ها به طور کلی طرد میشی. مورد بعدی آن تایم بودن هستش. دوستان خیلی از شرکت ها که حتی به ساعت ورود خروج نیروهاشون حساسیت خیلی زیادی ندارن، روی ساعت ورود و خروج نیروهای جونیور حساسیت بیشتری دارن و شما اگر حواستون به تایم ورود و خروجتون نباشه و همیشه با تأخیر بیاین و برین، اونا پیش خودشون میگن این نیروی جونیور که الان اینجوریه وای به حال بعدن. پس دوستان سعی کنید حتما سر ساعت بیاین شرکت و سر ساعت از شرکت برید. مورد بعدی دادن پیشنهادات خلاقانه هستش. شما به عنوان یکی از اعضای اون شرکت باید همیشه به این فکر کنید که چه پیشنهادی برای بهتر شدن کارها و پیشرفت شرکت میتونید بدید. البته توی دادن پیشنهادات خلاقانه باید به 2 نکته حتما توجه کنید. نکته اول این که حتما اون پیشنهادات رو با بالادستی خودتون مطرح کنید و با اون برنامه‌نویس ارشدی که مسئول پرورش شما هستش اون پیشنهاد رو مطرح کنید و یه وقت مستقیم نرید سراغ مدیر عامل که یه پیشنهادی بهش بدید. اینجوری اصلا وجهه خوبی نداره و شاید برچسب خودشیرین بودن به شما بخوره و تنها کسی که تأثیر مستقیم توی پیشرفت شما داره همون برنامه‌نویس بالادستیتون هستش. پس بهتره که همه تعاملات شما با اون باشه. مورد دوم که توی دادن پیشنهادات خلاقانه باید خیلی بهش توجه کنید اینه که این پیشنهادات بیش از حد نشه که هر روز برای خودتون پیشنهاد بدید، چون اجرایی کردن هر پیشنهادی نیازمند این هستش که تیم براش برنامه بریزه و وقت بذاره و وقتی پیشنهادات شما بیش از حد میشه شاید تیم بر علیه شما جبهه بگیره که آقا چه خبره، به درمون در آوردی انقدر پیشنهاد دادی و همین باعث بشه یه خورده موقعیت شما توی شرکت تضعیف بشه. پس توی دادن پیشنهادات خلاقانه هم زیاده روی نکنین. اگه تا اینجای ویدیو رو پسندیدی لایکش کن و اگه میخوای برنامه‌نویس بشی این کانال رو حتما سابسکرایب کن. مورد بعدی که خیلی مهم هستش متعهد بودن شما به اون شرکت هستش. دوستان وقتی یه شرکتی شما رو به عنوان یه برنامه‌نویس جونیور یا کارآموز استخدام میکنه معنیش اینه که قصد داره روی شما سرمایه گذاری کنه و براتون هزینه کنه که در آینده به کارش بیاین. قطعا زمانی که شما راه افتادید و تونستید تسکا رو انجام بدید و تبدیل به یه برنامه‌نویس مید لول شدین میتونید موقعیت‌های شغلی خیلی بهتری رو پیدا کنید و داخل شرکت‌های بهتری کار کنید. اما آیا این انصافه که اون شرکتی که توی رشد شما تأثیر داشته و شما رو پرورش داده رو در جا رها کنید و برید سراغ یه شرکت دیگه؟ شما اگه به عنوان یه نیروی جونیور وارد شرکت شدید باید حداقل 1-2 سال اونجا بمونید و در نهایت به عنوان یه برنامه‌نویس مید لول از اون شرکت بیاین بیرون که اینجوری تعهد خودتون رو هم به کارتون و قدردانی خودتون هم از اون زمان و هزینه‌ای که برای پرورش شما صرف شده رو نشون میدید. مورد بعدی حضور فعال شما در دور همایش‌ها و همایش‌های شرکت هستش.
دوستان هر شرکتی در طول سال چندین همایش داره، چندین دوره همی داره و خیلی چیزای دیگه. شما باید توی همه اینا حضور فعال داشته باشی که نشون بدی رشد شرکت برات مهمه و شما هم یکی از اعضای اون شرکت هستی. شرکت توی این برنامه‌ها به رشد شما، رشد ارتباطات شما و همچنین تقویت جایگاه شما توی اون شرکت خیلی کمک میکنه. پس سعی کنید همه این برنامه‌ها رو به بهترین شکل ممکن شرکت کنید. مورد بعدی ادامه دادن یادگیری حتی پس از استخدام هستش. خیلی‌ها فکر میکنن بعد از اینکه استخدام یه شرکتی شدن دیگه کار تمومه و دیگه نیازی به یادگیری هیچ چیزی نیست. در صورتی که دوستان اینطور نیست. شما به عنوان یه برنامه‌نویس همیشه باید در حال یادگیری و بروزرسانی خودتون باشین و مطالبی که قبلا یاد گرفتین رو برید سراغش و سعی کنید توشون عمیق‌تر بشید و به درک عمیق‌تری برسید. مخصوصا شما باید به ابزارهایی که اون شرکت استفاده میکنه تسلط کامل داشته باشی که بتونی همه جوره خودتو به اون شرکت اثبات کنی. مورد بعدی که خیلی مهم هستش شرکت نکردن توی بحث و جدل‌های شرکت هستش و اختلافاتی که کارکنان با همدیگه پیدا میکنن. شما وقتی وارد یه شرکت میشی و یه تیم برنامه‌نویسی مثلا اونجا کار میکنه، قطعاً یه مشکلاتی بین اعضای اون تیم شاید وجود داشته باشه و بعضی موقع شاید اونا سعی کنن شما رو هم وارد این مشکلات کنن و شما رو درگیر این موضوعات کنن. شما باید تمام تلاشتون رو بکنین که کمترین واکنش و ریاکشن رو به این جور داستان‌ها داشته باشید و سرتون به کار خودتون باشه و هیچ جوره خودتون رو وارد حاشیه نکنید، چون وارد شدن شما به حاشیه فقط و فقط باعث کند شدن سرعت پیشرفتتون میشه. مورد بعدی که هیچ وقت تاکید میکنم هیچ وقت شما نباید بگی این جمله است که من نمیدونم چت جی پی تی گفته. خیلی وقتا خیلی از برنامه‌نویسای جونیور میرن از چت جی پی تی کمک میگیرن و یه کدی رو از چت جی پی تی تهیه میکنن و میارن تو پروژه و وقتی برنامه‌نویس ارشد ازشون میپرسه خب این کد چیکار میکنه و مفهومش چیه، میگن نمیدونیم، ما اون تسکی که شما دادی و به چت جی پی تی گفتیم اونم این کدو داد. دوستان این بدترین حرفیه که شما میتونید بزنید که بگید من نمیدونم چت جی پی تی گفته و یه برنامه‌نویس ارشد اصلا تو کتش نمیره که شما ندونسته و نشناخته از یک کد استفاده کنید. این که شما از ابزارهای هوش مصنوعی و کدهای آماده استفاده کنید هیچ اشکالی نداره، به شرط اینکه کاملا درک کنید اون کد داره چیکار میکنه و همینجوری کورکورانه از ابزارهای هوش مصنوعی استفاده نکنید، چون این باعث میشه که شما نتونید پیشرفت کنید و با اون برنامه‌نویس ارشدتون هم به مشکل بخورید. مورد بعدی نشون دادن انگیزه و علاقتون به برنامه‌نویسی هستش. دوستان شما وقتی به عنوان یه نیروی جونیور به برنامه‌نویسی علاقه‌مندی، باید این علاقه رو به برنامه‌نویس بالا دستت نشون بدی. اینجوری اونم انگیزه میگیره و به شما توی رشدت کمک بیشتری میکنه و در نهایت این فقط و فقط به نفع شما تموم میشه. پس همیشه با نشاط و با انگیزه داخل محیط کار حضور پیدا کنید، چون هیچ کسی یه برنامه‌نویس بی انگیزه خموده رو دوست نداره و کسی تمایلی پیدا نمیکنه که سمت اون برنامه‌نویس بره و بهش چیزی یاد بده. اما وقتی شما با نشاط باشی، با انگیزه باشی، این حستو به بقیه همکارات هم منتقل میکنی و اونا ناخودآگاه تمایل پیدا میکنن که توی رشد شما بهتون کمک کنن. شما باید قدردان کمک‌هایی باشید که اونا به شما میکنن و همیشه این قدردانی رو به زبون بیارید و ازشون تشکر کنید و یا حتی اگه شده یه کادوی کوچیک هم براشون بخرید، حالا یه کتابی چیزی، و بهشون بدید و این حس خوب و حس قدردانی رو بهشون منتقل کنید. مورد بعدی پیگیر بودن شما هستش. یه برنامه‌نویس جونیور خوب برنامه‌نویسی هستش که وقتی بهش میگی بره فرهزاد و برگرده. خیلی از برنامه‌نویسای جونیور هستن که وقتی یه تسکی رو میخوان انجام بدن هیچ تلاشی نمیکنن و سعی میکنن اون تسک رو فقط و فقط با کمک برنامه‌نویس ارشد جلو ببرن و از خودشون هیچ کاری نمیکنن. دوستان شما باید سرنخ رو از برنامه‌نویس بالاسریتون بگیرید و برید جلو، سرچ کنید، از ابزارها استفاده کنید و در نهایت اون تسک رو انجام بدید که خودتون رو به برنامه‌نویس بالا دستیتون ثابت کنید و تسک‌های تخصصی تری رو بتونید ازش بگیرید.
البته منظورم این نیست که هیچ کمکی ازش نگیرید، نه. من منظورم اینه که در کنار کمکی که از برنامه‌نویس بالادستیتون میگیرید، خودتون هم حتما تلاش کنید و حتما یه بخش‌هایی از تسک رو خودتون پیش ببرید. دوستان، همه این نکاتی که گفتم به شما توی مسیر پیشرفتتون و تبدیل شدن به یه برنامه‌نویس سنیور بسیار کمک میکنه. پس جدیشون بگیرید و رعایتش کنید تا در نهایت تبدیل به یه برنامه‌نویسی بشید که دوست دارید. اگه هم براتون جذابه که بدونید چی شد من برنامه‌نویس شدم و از کجا شروع کردم، بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو حتما ببینید. توی این ویدیو به طور کامل این قضیه رو توضیح دادم.